سلام ریحانه، امیدوارم خوب باشی. امروز هوا بارونی بود، راستی جات خالی بود. چه خبر از اونجا؟ خوبی؟ دلتنگی ها بهتر شده؟ راستی خبر داری خیلی برای آزادی دارن دعا میکنن؟ راستی خبر داری از اشکای مادرت؟ شنیدم یواش یواش داره هوا خوب میشه. جلال سربندی وقتی مصاحبه میکرد توی صداش پیدا بود که اونم میخواد رضایت بده، ولی یه عده‌ای دارن این وسط مش میدون. تو خبر داری اما خیلی مهم نیستن. راستی خیلی ها چند ماه هر شب و روز برای تو فعالیت میکنن و تو شدی بخشی از زندگی روزانه اونا. و اینکه بهت بگم امروز یه گل رز خریدم، یه گل رز قرمز کاشتم تو باغچه برای تو و به عشق تو که یه روز بیای و خودت آبش بدی. راستی شیشه پنجره را باران شست از دل من، اما چه کسی نقش تو را خواهد شست. آسمان سربی رنگ، من درون قفس سرد اتاقم دلتنگ. گرچه شب تاریک است دل قوی دار، سحر نزدیک است. سحر